امریکا و غرب قدرتش مستند به دلار و رسانه است و سلاح. قدرت ما مستند به توده های مردم و به آگاهی و آزادی خواهی بشری است. ما از اونا قوی تریم. این قدرت رو داریم، منتها جرأت استفاده از این قدرت رو نداریم. امام رسما و به صراحت از صدور انقلاب حرف زد و گفت ما انقلابمان را به همه جهان صادر میکنیم. امام میبینیم که کرد. امام ایده تشکیل امت واحده اسلامی و اتحاد جماهیر اسلامی رو ترک کرد. شعار رسمی جمهوری اسلامی رو محو اسرائیل قرار داد و اعلام کرد اسرائیل باید از بین برود. امام گفت اگر قدرت‌ها و ابرقدرت‌ها جلوی دین ما بایستند، ما جلوی تمام دنیای اونها خواهیم ایستاد. گفت ما پنجه‌های آمریکا رو در منطقه و سراسر جهان خرد می‌کنیم. امام گفت راه حل مسئله فلسطین گفتگو و مذاکره و سازش نیست، جهاد و شهادت است. حتی عرفات رو خائن نامید. اگر امام گفت رابطه با آمریکا رابطه گرگ و میشه، اون وقت یعنی تنش در ذات این رابطه هست، تا وقتی که امریکا از ماهیت امپریالیستی دست برداره و این کارو نخواهد کرد. فعلا امام از نبرد اسلام با آمریکا حرف زد، نه از سازش اسلام با آمریکا. امام گفت ما نمیگذاریم شما در جهان اسلام منافع داشته باشید. از ضرورت تشکیل هسته‌های حزب الله در سراسر جهان حرف زد و گفت سنگرهای کلیدی در سراسر جهان رو جریان اسلامگرایی فتح خواهد کرد. و از این جمله ها صریح‌تر امام داره. مگه امریکا خودش رسما نمیگه دوره جدید جنگ سرد و جنگ گرم بعد از سقوط کمونیسم امروز علیه اسلامه؟ قبلا تو دنیا به اسم مبارزه با کمونیسم، امروز به اسم مبارزه با تروریسم دارن قطب‌بندی میکنن و کردن. و بالاخره ما چرا مسئولیت رهبری جهان اسلام رو نمیپذیریم در حالی که این رهبری عملا صورت گرفته؟ چرا آمریکا رسما میگه رهبر جهانه و میگه رهبر غربه و از جنگ جهانی دوم به این طرف حدود 60 ساله که این نقش رو برای خودش تعریف کرده و بعد از سقوط شوروی این موقعیت رو تثبیت کرده و امروز حاکمیت مطلقش با جنبش بیداری اسلامی از مالزی و فیلیپین تا بالکان در قلب اروپا، از آسیای میانه تا شمال آفریقا داره تهدید میشه و اقلیت مسلمان در اروپا و آمریکا قوی ترین اقلیت شدن و تهدید کننده ترین اقلیت. ما یک بلوک قوی معنوی و سیاسی تو دنیا تشکیل دادیم. ما یعنی نه ما و شما، یعنی امام و شهدا. یک بلوک بسیار قوی معنوی و سیاسی در دنیا تشکیل شده با پرچم اسلام و امام. سوال از وزارت خارجه اینه که چرا مسئولیت این رهبری رو به عهده نمیگیریم؟ چرا 1/100 شجاعت امریکا رو که مسئولیت رهبری جهان رو به عهده گرفته، ما چرا مسئولیت رهبری جنبش بیداری اسلامی رو به عهده نمیگیریم؟ چرا سخنگوی جهان اسلام نباشیم؟ چرا اونا برای همه تعیین تکلیف میکنن، چرا ما برای اونها تعیین تکلیف نکنیم؟